آقای اوسانلو، خیلی خوش آمدید. باز ممنون از حضورتون. من فقط یه توضیح بدم. امید در یک گفتگویی که از گفتن در زندان انجام شده نقل کردن، گفته پدر و مادرم افراد بسیار زحمتکشی هستند که توانستن 9 فرزند را بزرگ کنند و به درجات علمی بالایی برسانند. من علاوه بر خودم یک برادرم پزشکی دانشگاه تهران و دیگری پزشکی دانشگاه شیراز و دیگری مهندسی شیمی دانشگاه گیلان و یک خواهرم دکترای ژنتیک انستیتو پاستور ایران و دیگری فوق لیسانس کشاورزی و جزء استعدادهای درخشان است از تبریز و دیگری فارغ التحصیل حسابداری و باقی هم که دانشجو هستند. پدرم هم یک معلم دوره ابتدایی بوده و با حقوق کارمندی و بدون هیچ گونه کمک مالی دیگری به همراه مادرم ما را بزرگ و تربیت کردند. امید کوکبی رو شما دیده بودید در ایران، چه دریافتی دارید از امید کوکبی و چقدر اون نکته که الان خانم برومند هم اشاره کردن، زندانی هایی که کمتر شناخته شدن چقدر مسائلشون پیچیده میشه؟ با سلام به شما و هم میهنانم و اجازه بدید به زبان ترکمنی من خدمت خانواده امید چون ترکمنی یه سلامی بدم. سلام علیکم نجیره کیفین یخش مالین آرمادا مطمئل بولسون امید حتما آزاد بولسون. ترکمن های ایران خیلی رنج کشیدن و از اون اقوام نازنینی هستن که کم شناختن برای همه ما ایرانی ها و امید افتخار برای ما که تو دنیا علاوه بر اینکه به عنوان یک ایرانی به عنوان یک افتخار برای جوانان ترکمن صحرا شناخته میشه. و بعد من این افتخار رو داشتم که بعد از اینکه از زندان خودم با اون سر و صدا بالاخره بیرون آمدم، من از آزاد شدم نمیدونم چون بیرون اومدم و بعد موقع من بیرون اومدم افشین ما هنوز تو زندان اوین زندانی بود. در نتیجه من بعد از بیرون اومدنم از زندان این شانس رو داشتم که به اتفاق خانواده‌ام به زندان اوین بریم برای ملاقات افشین برادرم که میدونید که چه بل تو زندان کشته شد. همون بند 350 که افشین زندان بود، امید کوکبی و رضا شهابی، آقای مددی و دوستان دیگه منم اونجا بودن که موقع من میرفتم ملاقات افشین خب پشت اون شیشه اون تلفن صحنه دراماتیک عجیب غریبه. خودم زندانی بودم میمدن ملاقات هم، حالا من میرفتم ملاقات و چون منو میشناخه خب همه دوستان اونجوری که میتونستم میمدن گوشی رو میگرفتن، یه احوال پرسی و سلام و یه اعتمادی بود با من حرف میزدن. امیدم جزو این دوستانی بود که میامد احوال پرسی میکرد تو این ملاقات ها و صحبت میشد و خب من از خانوادهشم قبلا تو سالن ملاقات که پایین بودیم گفتگو میکردیم، همسرم مادرم اینا که با ما گاهی میامدن و خب خانوادهشم که ترکمن بودن من با اونا احوال پرسی ترکمنی میکردم، نسبت به ما خب یه حس نزدیکتری و محبتی پیدا میکردن و همین باعث شد که خب خیلی حرف با هم میزدیم تا نوبتمون بشه بریم بالا برای ملاقات و اونا هم از اون اول گفتن که امید به ما گفته که من هیچ خطایی نکردم، هیچ خلافی نکردم. ببخشید الان تو این سوالایی که شد انگار کسی سیاسی باشد جرمی است، یه جوری متاسفانه متبادر میشه در این گفتگوها که اصلا بابا سیاسی بودن یک افتخار از جرم نیست، چون انسانی که سیاسی باشه میفهمه دور و برش چه خبره، سرش کلا نمیره، مملکتش رو نجات میده. تو مملکت ما این سیاسی نبودن از اتفاقی که بلا رو سر ما آورده که همسال منم باید بیان اینجا که مثلا چرا نمیخوایم. و امید کوکبی ممکن است که سیاسی نبوده ولی انسان بوده و انسانی بوده که تو زندان هم ازش تعریف میکردن. افشین مثلا بود بابا داداش خیلی ماه کتاب میده با هم میخونی فلان. خب افشین شوفری راننده کارگر بود، خاطر شخصی من میتونم بگم. و بعد خانواده ایشون همینطور، همه تحصیل کرده، خواهرش که اومدن همه دانشگاهی، اون مادر نازنینشون. واقعا من میخوام بگم مسئولان نظام جمهوری اسلامی خودشون به نظام نمیدونن دارن چه کار میکنن، یعنی تمام ملت ایران رو به یه نوعی با خودشون درگیر میکنن بی دلیل. خب حالا این امید کوکبی میگه آقا من دانشمندم، هنوز درسم نصف کاره مونده، بذاریم میرم تموم میکنم، شاید اون موقع تصمیم گرفتم بیام حالا یه کاری هم با شما بکنم. دیگه زندان و انفرادی و 209 این بلاها رو نباید سرش بیارن که ببینید. بعد یه خانواده‌ای که میاد از گنبد کاووس، خانواده واقعا محروم، حقوق کارگری، کارمندی، بازنشستگی تو ایران الان دیگه حقوق نیست. اکثریت مردم ایران دارن رنج میکشن زیر این فشار گرونی و اجاره خونه و نداشتن دستمزد و بیکاری. حالا این خانواده چندین نفر، اون مادر مثلا باورتون اون لباس ترکمنیش که میومد از گنبد، چقدر کرای ماشین اینا باید بدن، چقدر عذاب بکشن، شب میان حالا کجا برن که بتونن صبح بیان تو نوبت ملاقات و بعد امیدو ببینن، اونا برای چقدر 20 دقیقه. و بعد این جوان رعنا نازنین تحصیل کرده، افتخاره بابا، از این نیروی باید بسازی همه دنیا بیان به پاش.
بعد بکنم زندان. این جوانی که شما برشک زمان فشار رو در زندان و حبس رو تجربه کردید، تجربه تلخی هم بوده، برادرتون هم توی اشاره کردید از دست رفته در زندان باعث تأسف، چه اتفاقی، چه فشار روحی و روانی رو یک جوان 28 ساله تجربه میکنه در شرایطی که میدونه 10 سال عمرش رو تا 38 سالگی قراره در زندان باشه؟ ببینید اصلا حس این ماجرا اول شوکه، یه دفعه به تو مثلا میگه 10 سال زندانی. حالا ببینید من مجبور یعنی سوال شما رو تکمیل کنم، اصلا چه وضعیتی میشه که از این حکم بر امید کوکبی صادر میشود؟ میان خانواده رو میترسونن، خودش رو اول با تطمیع، بعد با قول، بعد با نوازش، بعد با امکانات، همه رو پیشنهاد میدن، بعدم به خون میگن دائما به خانواده بگو که هیچی نگن و رسانه‌ای نکنیم. ما یه گفتگوی دائم میکنیم، یه گفتگوی میشه 35 روز انفرادی یا 7 ماه 23 روز انفرادی. بعد خانواده هم که اصلا این کاری نیست، یعنی نه تو قضایی حتی مدنی هم نبودن به جز سیاسی، خب میگن هیچی نگین که امیدو آزاد کنن، هیچی نگین نگین میشه مثلا 2 سال خورده. بعد این حکم میاد، یعنی بعضی آدم سکته میکنن تو زندان، زیر فشار افسرده میشن، نابود میشن. یعنی امید واقعا یک روحیه خیلی بالایی داره که تو زندان با گرفتن این حکم، با اون فشارهای انفرادی، بازجویی وحشتناک، فشارهای به شما میارن. الان ببینید شکنجه سفید تو جمهوری اسلامی نقش داره که این کارا رو میکنه، نه شکنجه های خشن. در سکوت مطلق قرارت میدن، اصلا نمیذارن نفس بکشی تو انفرادی و هیچ ارتباطی رو تو با دیگری نباید داشته باشی. ببینید خود این اصلا تخلیه مغزی و روانی میکنه، این سکوت وحشتناک توی انفرادی بدتر از هزار تا شلاقه، صدای تو نمیشنوی، مغزت آرام آرام تخلیه میشه و بعد این رو به خانواده طوری منتقل میکنه که تو انگار تو بهشتی، ما که نزدیم، ما که کارش نداریم. بعد خانواده اگه یه ملاقات هم بده، خب اینا بله این سالمه، نه جایش کبود شده، ولی مغز به هم ریخته، اون ساختار واقعی جسمی به هم، یعنی جور روانشناسی های انعکاس شرطی علمیه که وارد شکنجه شده و بعد از یک انسان یک موجودی میسازن خیلی وقتا که بیاد بر علیه خودش شهادت بده. میگید بر علیه خود شهادت بده، خیلی کوتاه بفرمایید بعد برمیگردیم به شما. شما هم در وقتی که بازداشت بودید تحت فشار بودید برای اینکه به ارتباط با خارج و مسائلی که با اتحادیه‌ها و شکلی شما را از بیرون حمایت میکنن برای ناآرامی‌های داخلی، به نوعی امیدم با این اتهامات جاسوسی و گرفتن کمک از کشور، شما الان آمدید امریکا، آیا سازمانی، نهادی از شما خواسته که شما بیاید اطلاعات خاصی در اختیار اونها قرار بدید، به اصطلاح شما رو تخلیه اطلاعاتی بکنن، به شما قولی دادن؟ واقعا اون درکی که شما دارید از فشارها که در زندان به شما می اومد به عنوان اینکه شما رو جاسوس یا وابسته به نیروهای خارجی در واقع علمداد بکنن، با این تجربه که الان دارید، آمدید گذشته از زندگی برشک سختی که در ترکیه داشتید الان وارد امریکا شدید، چطور این دو برای شما، اگر واقعا فرصتی داشته باشید الان به اون بازجوهایی که در زندان، به اون افرادی که زندانبان در واقع امید کوکبی و دیگران هستن حرفی بزنید، چه خواهد بود؟ من میخوام بگم وجدانا این یک ابزار سرکوب زندانی است و یک ابزار ایجاد ترس بر زندانی که بهش مثلا اتهامای مثل جاسوسی یا مثلا محارب یا مفسد فعل از چیزای بی‌معنی به نظر من در رابطه با یه انسان بزنن و بعد همش هم دروغ. خب من چه ترکیه بودم چه اینجا اومدم، خب تقریبا الان بخش زیادی از مردم اینا که ماهواره دیدن تلویزیون این سالایی که من زندان بودم، خانواده‌ام بلا کشیدن، زن و بچه‌م گرفتاری کشیدن، دیگه منو میشناسن. خب مثلا من چه اطلاعاتی دارم که مثلا جاسوس بشم؟ خب یه سندیکا بوده که باز بوده، همه کره زمین میتونن، آدرس خونه من رو فیسبوک من بوده که همه دنیا به من آدرس سندیکا، هزاران کارت همبستگی از کارگرای دنیا، انسانای فهمیده، حقوق بشری یا امثال خانم برومن و دوستان مثل ایشون که زحمت میکشن برای دفاع از حق مردم، برای حقوق انسانی که مشترکه برای همه. وجدان والا تا اینجا محمدی میشه که نیومده این چیزا اما بخواد. دروغ محض، فقط برای ایجاد فشار بر زندانی، بر خانوادهش و ایزوله کردن اون زندانی و خانوادهش که دیگران هم با اینا تماس نگیرن، حمایت نکنن، پشتیبانی نکنن و زندانی و خانوادهش رو تو جامعه تنها بذارن، بعد وقت بتونن از اون تنهایی استفاده کنن، اون زندانی رو به هر جایی میخوان بکشونن. این یه ابزاره.